درود و به برنامه ما خوش آمدید. اخبار امروز چهارشنبه 24 آگوست را از استودیوی رادیو آزادی از پراگ من شهلای گلخوجه تقدیم میکنم. امروز در برنامه ولایت ختلان از بنبست نقلیاتی رها شد، ولی مسافران به قطارهای راه آهن توجه خواهند کرد. ما با پیش به پاییز میرفتیم، از اون با در راه رو یگان کرد به یگان کرد، دخالت نداشت، پشت پاشی خیلی چی نبود. حاضر میره بچه ها را یا شو را میاره، همه شما به این راه اومده گفتن غمتیان. پارلمان تاجیکستان با تصویب طرح قانون عفو به آزاد شدن و بخشیدن گناه هزارها زندانی در کشور رضایت داد. اکنون ترکیه نه تنها در داخل بلکه در خاک سوریه هم بر ضد گروه دولت اسلامی اقدام میکند. حجره‌های و فعالیت‌های ارتش گروه دولت اسلامی رو انکار کرده. و اکنون تفسیر خبرها. نزدیکان محمد علی حییت، یکی از رهبران زندانی حزب منشوده نهضت اسلامی، میگویند همسر و پسر 17 ساله او بعد از بازپرسی به خانه رخصت شدند. به گفته آنها سروینا جوره و با پسرش شب دیروز از بینای دادستانی کل بیرون آمدند. این دو نفر را به حیث شاهد در دایره تفتیشات نو بازپرسی کردند. در پی رهایی همسر و پسر محمد علی حییت، جمشید یارو وکیل دفاع بازداشت شده است. جمشید یارو با اتهام پیشکی فوش کردن سری مخفی پرونده نهضتی ها دستگیر گردیده است، اما تا هنوز عیبنامه این وکیل دفاع را کسی رسما تصدیق و یا رد نمی کند و در منزل زیست محمد علی حییت نیز کسی حاضر نشد به سوالهای رادیو آزادی پاسخ دهد. رهبریت اکادمی علوم تاجیکستان میگوید زمین لرزه‌های چند سال اخیر هیچ ضرری به سربندهای بزرگ کشور نرساندند. در این زمینه علمان تاجیک میخواهند در دایره یک همایش بین‌المللی به خطری سربندهای نیروگاه‌های برقی آبی کشور برای منطقه را ثابت کنند. این همایش 25 آگوست در دوشنبه دایر می شود و زلزله سنجان 16 کشور اروپا و آسیای مرکزی را برای بحث امنیتی سیسمیکی در منطقه جمع می آورند. در این همایش علمان تاجیک پژوهش‌های 80 سال اخیر در مورد تاب‌آوری سربندهای کشور به زمین لرزه‌ها را معرفی خواهند کرد. تاجیکستان این همایش را در حال برگزار می‌کند که تلاشش برای ساختن سربندی بزرگ نیروگاه راغون با مخالفت‌های کشورهای پایان‌یاب آسیای مرکزی روبرو شده است. ولایت ختلان تاجیکستان امروز از بنبست ارتباطاتی و معاصره اقتصادی رها شد. این ولایت در جنوب تاجیکستان از سال 2011 به این جانب پس از آنکه که ازبکستان قطعه راه ترمیز اموزنگ را تخریب کرد، از یگانه راه آهن به مرکز کشور و خارج از آن محروم مانده بود. تفصیلات بیشتر در گزارش عبدالله شروف. روز 24 آگوست در حضور پرزیدنت تاجیکستان راه آهن دوشنبه قرغانتپه کولاب مورد بهره برداری قرار گرفت. رئیس جمهور تاجیکستان امامعلی رحمان حین حرکت قطار افتتاح این شاهراه را برای مردم تاجیکستان و به ویژه ختلانیان روزی تاریخی خوانده افزود که در عرفه جشن مقدس و مبارک ملی 25مین سالگرد استقلالیت دولتی تاجیکستان یکی از نقشه‌های از لحاظ اقتصادی و اجتماعی بسیار مهم عملی گردید. مسئولان راه آهن تاجیکستان میگویند این راه دارای اهمیت اقتصادی بوده و با بنیاد آن راه آهن قبلی دوشنبه قرغانتپه که با عبور مرز 432 کیلومتر را در بر میگرفت 313 کیلومتر اختصار شد و درازی آن حالا 119 کیلومتر را تشکیل میدهد. با گفته مسئولان تاجیک در این شاهراه 3 نقب همچنین 8 پل بنیاد شده است و درآمد سالانه اقتصادی این طرح 46 میلیون سومانی را در بر میگیرد. طبق پیشبینی ها شاهراه در دوام 10 سال آینده همه خراجات را که برای آن مصرف شده است جبران خواهد کرد. ما علاقه این رو سالهای دراز چشمدار بودیم که ساختمان این راه دوام داشت و حرکت میکنیم که خراجات خود رو و چیزای خود رو با واسطه در حدود این درآمدهای خود عملی نماییم. مقامات تاجیکستان باور دارند که بنیاد این راه آهن ولایت ختلان را از انزوای ارتباطاتی و اقتصادی رها خواهد کرد. در ضمن بعد از آنکه ازبکستان در سال 2011 قسمت از راه آهن خود را در منطقه اموزنگ ترمیز خراب کرد، ناحیه‌های قسمت جنوبی تاجیکستان با مشکلات حمل و نقل مال و کالا مواجه شدند. آن زمان حکومت تاجیکستان به ساختمان راه آهن دوشنبه قرغانتپه کولاب اقدام کرد.
مسئولان راه آهن به رادیو آزادی گفتند که هفته آینده اولین قطاره مسافربر در سمت کولاب مسکو که از 4 واگن عبارت خواهد بود به راه میبراید. اما راه آهن همچون نقلیات حالا مثل سالهای قبل مشتریان زیاد ندارد. برای ساعت‌ها متوقف شدن قطارها در مرز تاجیکستان و ازبکستان، کوفتوکوی تحقیرآمیز سرحدبانان در لباس و باگاج مسافران و نرخ نچندان ارزان بلیط قطار باعث شده است مشتریان هنگام سفر هواپیما را انتخاب کنند. حاضر ما با پیش به پاییز میرفتیم، ارزان بود، در راه رو یگان کس به یگان کس دخالت نداشت، پشت پاشی خیلی چی نبود. حاضر میره به 4 آینه یا 4 آینه همه شما به این راه اومده گفتن غمیتیان پاسپورت رو میگیرن، همین یکی نوبای میکنن که بسیار اتکاز میره. بین سامالیوت پاییز 500-600 سوم разница دارد بین. در 4 روز خورد و خوراک اینقدر تفتیش اینقدر دودا. سالهای پیش رفتگی ولی حاضر وای در راه زدیش که وای مهلت معین خیلی نمیبرود برای. اما قطار برای بارکشانی خاصتا به منطقه کولاب نقلیاتی به همتا است. اداره راه آهن تاجیک هم برای بارکشانی در این سمت به مشتریان امتیاز داده است که می توانند تا 40 کیلوگرم بار را رایگان با خود بگیرند. پارلمان تاجیکستان با تصویب طرح قانون عفو به آزاد شدن و بخشیدن گناه هزارها زندانی در کشور رضایت داد. وکیلان دو پالاتای پارلمانی به هنگام تصویب یکدلانه این طرح آن را چون اقدامی بشردوستانه امامعلی رحمان پرزیدنت تاجیکستان ارزیابی نمودند. موضوع را میرزانبی خالقزاد ادامه می‌دهد. امروز مجلس نمایندگان پارلمان تاجیکستان در اجلاسی نوبتی خود طرح قانون عفو را که از جانب پرزیدنت تاجیکستان به مناسبت 25 سالگی استقلال تاجیکستان پیشنهاد شده بود به تصویب رسانیدند و بر اساس این طرح قانون 12,000 نفر از جمله هم گمانبر شده ها و هم محکوم شده ها را در بر میگیرد که از این 3,000 نفر زندانی به آزادی خواهد برآمد. و این را باید بگویم که امروز در اجلاس که این طرح قانون از 22 ماده عبارت بود، هر یکی از ماده ها نیز در علاهیدگی بررسی شدند و به آواز گذاشته شدند. طرح قانون عفو را یوسف رحمان دادستانی کلی تاجیکستان در اجلاسی معرفی کرد. در این اجلاسی شیر محمد شاهیان رئیس دادگاه عالی تاجیکستان و عزت الله شریفوف سردار ریاست اجرای جزای جنایتی وزارت عدلیه نیز شرکت داشتند. بر اساس طرح قانون عفو آنهایی که آدم کشتند، با گناه تروریسم و افراطگرایی به زندان محکوم شدند یا جنایت‌های مقابل ساخت کنستیتوسیونی و امنیت دولت صادر کردند عفو نخواهند شد. قانون مذکور نسبت شخصان نسبت جنایتکارانی که در کوفتوکو قرار دارند تطبیق کرده می شود، تطبیق می گردد به استثنای آن جنایتکارانی که جنایت‌های مخصوصاً وزنی صادر کردند. محدودیت عاید تطبیق نکردن قانون مذکور نسبت چنین شخصان در ماده‌های معین لایحه قانون پیش بینی شده است. رئیس دادگاه عالی شیر محمد شاهیان هم گفت که قانون نسبت به آن شهروندان تاجیکستان که از جانب دادگاه‌های کشورهای خارجی محکوم شدند و برای ادامه ادای جزا به داخل کشور انتقال داده شدند عملی می شود. این قانون از 22 ماده عبارت است و وکیلان پس از بحث و بررسی 2 ساعته برای قبول هر یک ماده علاهیده و هم برای این قانون در مجموع رأی دادند و با آن اتفاق آرا تصویب شد. تشکر، قرار قبول شد. این قانون جمهوری تاجیکستان درباره عفو که امروز قبول کرده شد به خاطری هست که با امیدی هست که شهروندان عموما شخصانی که گمراه شدند در حالت‌های معین در واسطه با امیدهای سوبیکتیو و ابجکتیو جنایت‌ها صادر کردند، از کردارهای خود پشیمان می‌شوند، به حیات معتدل برمیگردند. امید به وارد نمودن آنها، رینتگراسیون جمعیتی آنها به جمعیت سالم باید فرا گیرد. بر اساس طرح قانون عفو آنهایی که آدم کشتند، با گناه تروریسم و افراطگرایی به زندان محکوم شدند یا جنایت‌های مقابل ساخت کنستیتوسیونی و امنیت دولت صادر کردند عفو نمی‌شوند. آخرین قانون عفو در تاجیکستان ماه اکتبر سال 2014 در عرفه 20مین سالگرد تصویب قانون اساسی تاجیکستان قبول شده بود و بر اساس آن بیش از 100,000 محبوس و افراد گمانبر به صادر کردن جنایت مختلف به نزد پیوندانشان برگشتند. میرزانبی خالقزاد برای یوسفی، رادیو آزادی دوشنبه.
صبح امروز نیروهای ترکیه با همکاری پیمان ناتو وارد خاک سوریه شدند و در آنجا عملیات نظامی را آغاز کردند. تفصیلات بیشتر را در گزارش خیرامان بخوزاده تماشا میکنیم. در مرز با سوریه در شهر جرابلوس صبح 24 اوگوست ترکیه یک عملیات نظامی را ضد هدفهای گروه دولت اسلامی راه اندازی کرد. این عملیات بعد آن شروع شد که هواپیماهای جنگی ترکیه هدفهای دولت اسلامی را در منطقه مرزی بمباران کردند. هدف عملیات نیروهای مسلح ترکیه و ائتلاف بین المللی نیروهای هوایی پاک کردن منطقه جرابلوس ولایت حلب از تروریستان گروه دولت اسلامی است، گفته شده است در اظهارات دفتر نخست وزیر ترکیه. هنوز مشخص نیست که نیروهای ترکیه یا گروه‌های مخالف حکومت سوریه که از ترکیه پشتیبانی می‌بینند در این عملیات سفربر شدند یا نه. عملیات در روز شروع شد که در انکره معاون پرزیدنت ایالات متحده آمریکا جو بایدن را منتظرند. این سفری نخستین یک مقام بلندپایه غربی به ترکیه بعد تبادلات ناکام دولتی در این کشور می باشد که روز 15 ایول اتفاق افتاد. مولود چاوشاغلو وزیر خارجه ترکیه روز 23 اوگوست گفت مرزهای کشورش با سوریه باید از نشانه‌های گروه دولت اسلامی پاککاری شود. ترکیه این گروه را مسئول تشکیل حمله تروریستی بالای یک جشن عروسی می‌داند که روز 20 اوگوست منجر به مرگ 54 و زخمی شدن 10 نفر دیگر شد. خب آغاز این عملیات ترکیه در خاک سوریه سوال زیادی را حل کرده است. برای شرح این موضوع ما به استودیو ابو جوادی رهبر برنامه‌های منطقه‌ای در رادیو آزادی را دعوت کردیم. آقای جوادی خوش آمدید به برنامه ما. خب لطفاً میگفتید که از نگاه شما اون عملیاتی که آغاز شده است تا کجا به حمله هفته گذشته به یک توی عروسی کردی که بیش از 50 نفر کشته بر جای گذاشت ارتباط دارد، چون ترکیه در این حمله گروهی به نام دولت اسلامی را متهم میکرد؟ به نظر میرسه که واقعا خیلی ربط دارد. در یک کمی با فاصله طول بیشتر اگر آدم نگاه کند به نظر میرسه که ترکیه به این نتیجه رسیده است که برخلاف گذشته حتی در داخل ترکیه باید با نیروها و فعالیت‌های گروه دولت اسلامی مبارزه بیشتری و یا آشکارتری فعالتری بکنه. تا حالا ترکیه همیشه وجود حتی نیروهای حجره های و یا فعالیت های ارتش گروه دولت اسلامی رو انکار کرده بود و یا اهمیت در داخل ترکیه اهمیت زیادی نمیداد، ولی ظاهراً به این نتیجه کم کم میرسه که حتی در داخل ترکیه هم و خارج از ترکیه هم در مقابل دولت اسلامی، گروه دولت اسلامی و کردهای مسلحی که در واقع ترکیه فکر میکند به نظرش ضد ترکیه هستند، چون که در رابطه با PKK در رابطه با حزب کارگران کردستان ترکیه هستند، هر دو به نظر ترکیه خطر جدی و فوری هست. خب اگر در مورد جرابلوس صحبت کنیم و در مورد عملیات، خب میدونیم که جرابلوس در منطقه مرزی ترکیه و سوریه قرار دارد و یک اهمیت استراتژی هم دارد. از نگاه شما در صورت اشغال مثلا این منطقه تا کجا ترکیه میتواند برای خودش یک منطقه امنیتی را در اونجا فراهم؟ تصور کنید که ترکیه راضی شده است که همراه با روسیه و حتی گفته است همراه با ایران و طبیعتا وقتی با روسیه شد با ایران و نیروهای آمریکایی عملیات مشترک بکند ضد هر دو، هم کردها و هم دولت اسلامی، که این البته خوشایند کردها نیست. طبیعتا احتمالاً آمریکایی هم با این مشکل دارن. این مسئله باید حل شود، ولی ظاهراً گفته ترکیه حالا این بوده است که ما حاضر هستیم که یک راه حلی پیدا کنیم که مرحله گذر باشد و حتی در این مرحله گذر حتی بشار اسد، حکومت بشار اسد هم نقش داشته باشد، ولی تمامیت یگانگی ارضی، تمامیت ارضی سوریه حفظ شود. تشکر زیاد آقای جوادی برای اظهار نظر و شرح مفصل. تشکر. و اخبار بیشتر از این رو در وبسایت ما، صفحه های آزادی در فیسبوک، توییتر و یوتیوب و همزمان رادیو آزادی در تلفن های همراه پیدا کنید.